وای دخترم، تو که خیلی تب شدیدی داری ها؟ سمین دخترم، اون آدما خیلی خوششانس هستن که کسایی باشن که نگرانش بشن، ازش مراقبت و مواظبت کنن. پدر و مادرت بالا سرت هستن. اما این حاله خودت میدونی که کسی از بچگی بالا سرش نبوده. توی این خونم هیچکی برای اون ارزشی قائل نمیشه. واسه همین شما توی ترازوی اون خوشحالی دخترم رو گذاشتین و وزنشو برابر کردین. آره، من میخواستم، 100% میخواستم، اما بعدش عقب کشیدم. این جلیل خودش میدونه، مگه یادت نیست؟ اما زوجی که عقدشو توی آسمونا بستن، ما آدما چطور میتونیم مانعشون بشیم؟ زوج؟ آره، شاید عقدشو توی آسمونا ببندن. همونی که روی زمین وسیله این کار شد اون شما بودین همه جو. این چند وقته داری حرفای سنگینی به من میزنی نه؟ من به شنیدنش عادت ندارم. دخترمو به این حال رسوندین، هر روز منو تهدید میکنین همه جان. دختر تو؟ دختر تو دیگه از کجا اومد؟ این دختر نوه منه. از بس با شهناز بودی زبون درازیت هم مثل شهناز شده. جلیل ببین داره زبون درازی میکنه. سوفیا ساکت باش. سمین دخترم، تو که دختر لایق و با استعدادی هستی، هنوز خیلی راه پیش رو داری. همیشه میگی تکیهگاه بابات میشی نه؟ تو که همه چی داری دخترم. دیگه این کارو تکرار نکن. با خونسردی و صبوری کامل فکر کن. باشه عزیزم. صاحب همه چیز حاله شده و برای دختر من فقط تیکه و حرف مونده. این آه و نفرین منه. همونطور که دختر من خون گریه میکنه حالم خون گریه کنه. عزیزم چیزی میخوری؟ شیر میخوری بیارم؟ همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.